درود به همگی، به یکی دیگه از ویدیوهای یوتیوب من خوش اومدین. توی این جلسه میخوام راجع به یه موضوع خیلی مهم صحبت کنم. راستش اصلا قضیه این ویدیو اینه که یکی از زبان آموزام ازم پرسید که من بعد از یه مدت طولانی از فضای آموزش و تدریس و یادگیری و اینا فاصله گرفتم و الان بخوام برگردم به اون سیستم برام خیلی سخته. انگیزه درس خوندن به اون صورت ندارم و اصلا نمیدونم چجوری درس بخونم. منم گفتم که بهترین فرصته که بیام یه ویدیوی یوتیوب آماده کنم که نه تنها به اون زبان آموز کمک کنم، بلکه به شما هم کمک کنم که اگر توی این شرایط هستین، اگر مدت‌ها از فضای آموزش فاصله گرفتین و انگیزه کافی برای درس خوندن ندارین و اصلا نمیدونین چجوری درس بخونین، بتونین با موفقیت این فاز رو پشت سر بذارین و بتونین برگردین به فضای آموزش و یادگیری. بریم سراغ موضوعاتی که حس میکنم مهمه و اینا رو براتون آماده کردم که بهتون توضیح بدم. خب اولین موضوع که خیلی به نظرم مهمه اینه که یک سری مسائل رو درک بکنیم. اولین مسئله که باید درک بکنیم اینه که انگیزه چیزی نیست که بیرون از خودمون دنبالش بگردیم. مثلا بگیم که خب این کار رو انجام بدم که برم فلان کار رو انجام بدم، اوکی، این کار انجام بدم که فلان جایزه رو بگیرم. حالا جایزه یه چیز خیالیه، یک موضوعی که برای هر کس میتونه متفاوت باشه. باید در درونمون دنبال انگیزه باشیم. باید بگیم که من دارم این کار رو انجام میدم به خاطر اینکه هدف دارم و این انگیزه راحت به دست نمیاد. اینو باید درک بکنیم. اینو باید بدونیم که انگیزه پیدا کردن کار راحتی نیست. اگر کار راحتی بود همه تو دنیا میرفتن و خیلی راحت با انگیزه میشدن و کی بعدش میاد از با انگیزه شدن و رفتن سراغ کاراش. نکته اینه که چیزی که از انگیزه مهمتره نظم هستش و ما باید خودمون رو موظف بکنیم که یک تایمی رو در طول روز به اون قضیه اختصاص بدیم. حالا هر چی میتونه باشه، درس خوندن باشه، نمیدونم هدفمون تمرین کردن، ورزش کردن، هر چیزی. توصیه‌ای که من بهتون دارم و میتونه بهتون کمک کنه اینه که موقعی که خسته هستین سراغ درس خوندن نرین. یعنی درس خوندنتون رو نذارین در حقیقت موقعی که خسته هستین. درس خوندنتون رو بذارین تایمی که انرژیتون زیاده، انرژیتون بالاه. مثلا خب همه اینجوریان که میرن کار و زندگی و همه کاراشون رو انجام میدن، خسته که شدن میگن خب برم بشینم زبانم هم بخونم. ببینین انرژی ما در طول روز یکسان نیست. ما یه تایمایی از روز انرژی بیشتری داریم و اینم خب فرد به فرد متفاوته. مثلا من خودم صبح برای یادگیری خیلی عالیه واسم. یعنی اصلا بخوام چیزی یاد بگیرم صبح میشینم پاش و به شدت میتونم توی اون قضیه موفق باشم. همینطور مثلا قبل ظهر خروجی خیلی خوبی دارم، ولی خب در طول روز مثلا خب کلاسامو برگزار میکنم، شبا کلاسامو برگزار میکنم و انقدر این کار رو انجام دادم. الان میخوام یه چیز جالب بگم که انقدر یه کار رو انجام دادم بازدهیم تقریبا یکسان شده در طول روز و شب، چون همه تایم روز این کار رو انجام دادم و این به من یه دید و نگرشی داده که باعث شده که این کانسپت، این مفهوم رو درک کنم که انجام دادن یه کاری روی نظم، چون من مجبورم سر یه تایمایی سر کلاس باشم، انجام دادن یه کاری روی نظم، مجبور کردن خودمون به اینکه سر یه تایمی حتما بشینیم اون کار رو انجام بدیم، در طولانی مدت باعث میشه که ما اون انگیزه ها رو اصلا دیگه نیازی بهش نداشته، لزوما نیاز بهش نداشته باشیم. همیشه ما انگیزه میخوایم، ما اصلا بدون انگیزه حرکت نمی‌کنیم. یعنی اینکه با همون مقدار کمی انگیزه، همین که بدونیم یه هدفی داریم ولی با قدرت کارمون رو ادامه بدیم. چرا این کار رو انجام میدیم؟ به خاطر اینکه انقدر این کار رو تکرار کردیم دیگه نهادینه شده، دیگه بدنمون فهمیده که باید جوری خودش رو وفق بده که این کار رو انجام بده. پس درس اخلاقی امروز اینه که انگیزه اوکیه، مهمه، یعنی بیرون دنبالش نگردین، یه سه درونیه. باید به خودتون تلقین کنین به اینکه خب من هدف دارم، من باید این کار انجام بدم، من اصلا راه دیگه ای جز این ندارم، این کاریه که اصلا براش تصمیم گرفتم، پس اگه تصمیم گرفتم باید اراده کنم و انجام بدم. یعنی یه چیزی که تو داخل خودتون باید ایجاد کنین. و نظم، یعنی خواستم یه جنبندی رو قضیه انگیزه بکنم، بعد اینکه چه جوری درس بخونی من برم براتون باز بکنم. این قضیه نظم رو داشته باشین، پس خودتون رو موظف بکنین سر یه تایمی حتما این کار رو انجام بدین. بریم سراغ روش‌های درس خوندن که یعنی چه جوری درس بخونم، مخصوصا تو سن مثلا بالای 40 سال، کسایی که خیلی از فضای آموزش فاصله گرفته بودن. ببینین چیزایی که میخوام الان بگم
به همون انگیزه هم، یعنی به همین موضوعات قبلی هم ربط داره، یعنی بی ربط نیست. ما وقتی که میخوایم درس بخونیم باید بدونیم که اون درس خوندن یک بخشی از لایف استایلمون شده. این نیست که بگیم این تکلیفیه که به من داده شده و باید انجامش بدم. باید اینجوری باشه که بگیم که خب زندگی من مثلا چطور شب میرین مسواکتون رو میزنین، این بخشی از لایف استایلتونه. روز فلان تایم ناهارتون رو میخورین، بگین خب حالا برم مثلا ناهارمو بخورم، مسواکمو بزنم، درسمو بخونم. میدونی چه میگم؟ این یه چیزی لابلای اون باید باشه. چجوری این کار انجام بشه؟ ببینید وقتی میخواین درس بخونین، اول برین سراغ نیازهاتون و به نیازهاتون فکر بکنین. من به چی نیاز دارم توی درس خوندن؟ بریم خیلی مخصوص زبان بهتون بگم در حقیقت این قضیه رو که چجوری زبان انگلیسی رو بخونی. وقتی که شما میخواید زبان انگلیسی بخونین، ببینین که کجاها بیشتر مشکل دارین. مخصوصا زبان آموزا توی لیسنینگ خیلی هاشون مشکل دارن که مثلا گوش میدن متوجه نمیشن. اونا که سطحشون پایین‌تره یا که سطحشون بالاتره، کلی ورودی دریافت کردن، حالا خروجیه رو نمیتونن بدن. مثلا توی اسپیکینگ و رایتینگ مشکل دارن. جفتش هم میگم. ببینید وقتی شما توی درک مطلب، دریافت مطلب، ورودی گرفتن به صورت کلی مشکل دارین، باید این مدلی درس بخونین. یک، محتوا که خیلی دوستش دارین، که باهاش ارتباط گرفتین و ارتباط میگیرین، انتخاب کنین. مثل یه سریال خوب، مثل چه میدونم، مثل یه پادکست خوب، یه محتوای صوتی خوب. اینو پیدا بکنین و شروع کنین باهاش ارتباط روحی بگیرین. اصلا به این فکر نکنین که میخوام بخونم تکلیف از زبانمه. ارتباط روحی بگیرین، حال کنین با اون سریاله. حالا من میگم سریال چون ادامه داره و هی مجبور میشین بقیه‌اشو کنجکاو میشین بقیه‌اشو نگاه کنین. من یه زبان آموز داشتم، سریال Stranger Things رو بهش معرفی کردم، عاشق این سریال شده بود. بعد انقدر چیز از توش رفته بود، در آورده بود، یاد گرفته بود، اصلا نگم دیگه، عجیب غریب. اسمش هم مرشاد بود. مرشاد خیلی ممنونم که با انگیزه بودی و اصلا یکی از با انگیزه ترین ها بودی اگه این ویدیو رو ببینی. حالا بگذاریم. بس دریافتمون باید یه چیزی باشه که ما در پسش سیستم ریوارد بدنمون، یعنی اون سیستم پاداش بدنمون، بعدش دوپامین ترشح بکنه که بعد دوباره بخوایم که این کار رو انجام بدیم. یعنی یه جوری باشه که عادت کنیم بهش، دائما درگیرش بخوایم بشیم. بعد از این مرحله کم کم باید شروع کنیم ازش چیز یاد گرفتن، کنجکاوی ایجاد کنیم. این کنجکاوی ایجاد کردن خیلی مهمه. یعنی ما این کنجکاویه رو ایجاد میکنیم که چی؟ که باعث بشه هی بخوام بگیم خب این چی گفت الان اینجا، اینو یادداشت کنم، این کلمه چه باحال بود، این چقدر لحنش خوب بود. اینا رو هی دریافت کنیم. ما باید مثل یه اسفنج باشیم. هر چیزی که، هر محتوای انگلیسی که میشنویم دریافت کنیم، جذبش کنیم. و یه چیز قانونی هست بهش میگن ماکسیمم اکسپوژر، یعنی خودمون رو در معرض اطلاعات قرار بدیم به صورت حد اکثری تا میتونیم. فکر نکنیم مثلا الان باید بشینم زبان بخونم، نمیدونم الان چون وقتش زبان بخونم بشینم زبان بخونم. اینجوری نیست. اینجوریه که دائما در حال یادگیری باشیم. حالا یه تایمایی رو هم اینتنسیو بخونین. اگر نمیدونین که منظورم از اینتنسیو چیه، توی پیجم ویدیوی اینتنسیو اکستنسیو رو حتما ببینین، کمکتون میکنه که چجوری اینتنسیو میگم، مثلا منظورم چیه. در طول روز اکستنسیو داشته باشین، یه تایمر رو اینتنسیو بخونین. اگر میخواین خروجی بدین، حتما کلاس بردارین، توی کلاس با استادتون صحبت کنین، بذارین خطاهاتون تجزیه تحلیل بشه و آنالیز بشه و بهتون بازخورد داده بشه. از نرم افزارهایی مثل پای میتونین استفاده کنین، از چت جی پی تی میتونین استفاده کنین، باهاش صحبت کنین، خروجی بدین، با خودتون تو آینه صحبت کنین. اصلا صحبت کنین، صداتون رو ضبط کنین، بعد هر چی که شنیدین رو بنویسین، اونو بدین به چت جی پی تی، بگین براتون اصلاح کنه، خطاهاتون رو بهتون بگه، توضیح بده. خیلی روش‌های زیادی وجود داره. برای رایتینگ چیکار کنیم؟ راجع به همون فیلم و سریالی که دیدین بشینین خلاصه‌شو بنویسین. اصلا نمیدونم خاطرات خودتون رو هر شب، یعنی دفترچه خاطرات بعضی نگه میدن، اونا رو بنویسین، بعد آنالیز کنین، ببینین که خب مثلا بدین به چت جی پی تی، بگین که خب این خطاهای این چی بوده. خیلی راه‌های زیادی. برای ریدینگ هم همینطور. یه کتاب داستان بردارین، شروع کنین اول بخونین، باشه ارتباط معنوی بگیرین، اصلا خوشتون بیاد که هی بشین اون کتابه رو بخونین. و کم کم شروع کنین پله به پله چیزایی که از توش یاد میگیرین رو بیشتر بکنین. این بس میشه چجوری یاد بگیرم. البته اینو بگم که یاد گرفتن و اینکه چجوری درس بخونم و تایمش کاملا بستگی به خودتون داره. هر چی تا اونجایی که انگیزتون رو از دست ندین، تا اونجایی که پتانسیل دارین، تا اونجایی که مغزتون اجازه بهتون میده که بخونین، اطلاعات دریافت کنین و
بدونین که خوندن فقط خوندن مطالب نیست. خوندن و تو انگلیسی ما میگیم، تو فارسی میگیم خوندن، تو انگلیسی میگیم study، یعنی مطالعه کردن. و صرفا این study یک چیزی و کتابی دست گرفتن و یه مشقی نوشتن نیست. اون باورهای قدیمی رو باید بریزیم دور. باید چیکار کنیم؟ باید دریافت کنیم، هی دریافت کنیم و همون جوری هم هی خروجی بدیم. حالا تو انگلیسی میشه مهارتایی که ورودی دریافت میکنیم مثل ریدینگ و مثل لیسنینگ، خروجی هم میدیم مثل اسپیکینگ و مثل رایتینگ. پس یه جنبندی کلی بکنم، من فکر کنم کلاسم داره شروع میشه، 5 دقیقه دیگه کلاس بعدیم شروع میشه. یه جنبندی نهایی بکنم که اصلا چی شد چی نشد، بعد برم سراغ کلاسم. 3 تا کلاس تا شب دارم. ایجاد انگیزه، اینکه بدونین که نباید حتما اوایلش بگین که خب خوش بگذره بهتون بشینین پای درس خوندن و مطالعه کردن. خودتون رو باید مجبور بکنین که سر یه تایمی بشینین و اگر نشستین سر اون تایم، بعضی میگن خودتون رو سرزنش نکنین، خودتون رو سرزنش بکنین به اینکه من چرا نشستم پایین، باید بشینم جبران کنم، امروز باید بشینم جبران کنم. اگر نره واقعا نمیرسیدین، اینو از من داشته باشین. یه چی میگن، یه اصطلاحی اسمش میگن taking baby steps، یعنی قدم‌های بچگانه بردارین. یا منظور چیه بیبی استپس؟ یعنی یه قدم کوچیک هم حتی شده بردارین در طول روز. روزی نباشه که هیچ کاری برای خوندن زبان انگلیسی نکرده باشین. اگر شده 5 دقیقه هم شده بخونین. نرم افزارهایی مثل دولینگو رو میتونین نصب کنین. این خودش هر روز به شما آلارم میده و یه تمرین کوچیکی بهتون میده، خیلی خوبه به عنوان یه ساید اکتیویتی در کنارتون. هم گوشی دستتون هست دیگه، اونو داشته باشین و ازش استفاده بکنین. اینکه چه جوری بخونم هم اینم کاملا بستگی به خودتون داره. رو همه مهارتاتون کار بکنین و گفتم که چیکار کنین. مهارتایی که 2 تا مهارتی که نیاز به ورودی داره رو دریافت بکنین از چیزایی که دوست دارین، فیلم و سریال برای لیسنینگ، برای ریدینگ هم کتاب داستان قشنگی که به دلتون بشینه. خروجی دادن هم میتونین خلاصه اون چیزی که مثلا سویچ کنین، مثلا یه بار خلاصه فیلم رو بنویسین، در مورد خلاصه کتابه صحبت کنین، یه بارم برعکس خلاصه فیلم رو در موردش صحبت کنین، خلاصه کتابه رو شروع کنین بنویسین. این خودش میتونه گزینه خوب باشه. یه سری تمرین‌ها هم هستن، تمرینایی مثل رونویسی یا ترانسکریپشن. اینم به عنوان بونس بگم بهتون، جایزه اضافه، نکته اضافه. مثلا هر آنچه که میشنوین رو بنویسین، از رو زیرنویس فیلم‌ها رونویسی. اوکی؟ ولی از گوش، یعنی ترانسکریپشن همینو میگه. توی ریدینگ هم، توی کتاب داستان هم، هر چیزی که میبینین اونجا خط به خط رو بنویسین. این خودش میتونه یه تمرین باحال باشه و خیلی جالبه که اگر یه موزیک خیلی ملایم بی کلامی که در حد مثل صدای رودخانه‌ای چیزی در پس زمینه باشه، خیلی اصلا کار ریلکسینگیه. از روی چیزی نوشتن، من بعضی موقع‌ها همین کار میکنم، فکر و خیالم که خیلی زیاد میشه، از روی کتاب انگیزشی شروع میکنم همینجوری نوشتن و واقعا تاثیر میذاره. شاید باورتون نشه. تست کنین اصلا اگه نتیجه گرفتین بیاین تو کامنت ها برام بنویسین. خب من دیگه کم کم باید برم، 2 دقیقه دیگه کلاسم شروع میشه. مواظب خودتون باشین، نکته ها زیاده، بازم ویدیو خواهم ساخت در مورد این قضیه. حتما سابسکرایب کنین اگر تا الان سابسکرایب نکردین، چون در مورد موضوعاتی من صحبت میکنم که شاید مثلا هر جایی صحبت نمیشه. معمولا میاد زبانو مستقیما درس میدن، ولی من توی این پلیلیست یعنی اختصاصی میخوام راجع به مشاوره دادن به شما صحبت بکنم و آگاهی برای شما ایجاد بکنم. امیدوارم که شب و روز خوبی داشته باشین، با من همراه باشین. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون.